اگه ماشین رو دوست داری و میخوای ماشین سرقت نشه این کلیپو تا آخرش نگاه کن. اما قبلش آیدی پیج اینستا و یوتیوب منو فالو داشته باش و باید دوستاتم بفرست که به دردشون میخوره. بریم که داشته باشیم. خب بریم سراغ یه نکته مهم راجع به ایمنی خودرو. ببین دوستان، خیلی لوازم ها هستش که باعث میشه ماشین سرقت نشه، مثل قفل فرمون، قفل پدال، دزدگیر، یا مثلا یه سری برای کاپوتاشون زنجیر کاپوت. اینا مانع سرقت هست. اما اصلی ترین قطعه‌ای که باعث میشه ماشین در امان بمونه یه رادیو. من نماینده رسمی شرکت رادیو آلفا هستم. این رادیو آلفا دارای 8 تا قابلیت: هشدار ضربه، لرزش، سرقت باتری، باز شدن در، هشدار استارت، ردیابی، خاموش کن و شروع هستش. با این رادیو خیلی راحت ماشین رو میتونی بیرون خونه پارک کنی و با خیال راحت بری استراحت. پیج منو فالو داشته باش و برای دوستات هم بفرست. این پست منم حتما لایکشو بزن. خدا نگهدار.